تا خودکارو میذارم پای برگ. عقلم نخواسته برمیداره پار سنگین جهنم، فقط خشم میده آرامشم. تمام شب تماشای نمای شرق، مثل اون بی منزلی که زل زد به بار کج. واسطش اون بالا را نداده واسطش، پای سر و میبارید نپیچه لای سقف. عاقبت بدن گرمشو با تبر کوبید رو خاک سر. مغرور از خلق برهوتی که روزی باغ سبز. منم با قدمای آهستم، رویاهام کابوس شدن اما با خطای واضح تر. به کام مرگ فرو میرم چون حتی نمونده نای تر. کشیدی پرده رو به آتیش، این روزا دیگه بر نمیگرده به عادیش. اهمیتی نمیدم حتی دیگه به باقیش، چه شاخیز حسرت اونی که چرا نیست. قاب و قاب پیدی صاف تابیدی به قاضی، تو نور بسوزیم یا با تاریکی بسازیم.